بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل زمان شمرو بمناسبة اومد سيدي أصحاب عيد قربان از صمیم قلب تبریک و تهنیت میگویم و در سیمای شما و اهل خانواده و قوم جمع همگی خداوند عزوجل مبارک و برکت بگرداند و خداوند عزوجل همیشه کامیابی ها، سعادتمندی ها، عزت و برکت و سعادتی دائمی نصیب و روزی بگرداند و همزمان همه شما را خیر مقدم و خوش آمدید میگویم. قبل از آغاز مجلس میخواستم که امام خطیب مسجد مرکزی با چند آیه از تلاوت از قرآن کریم مجلس رو شروع نمی‌کنم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين. الحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. پروردگار همه ما و اهل خانواده و فرزندان و کشور ما را با شرافت قرآن، با برکت قرآن، با عظمت قرآن و با نور قرآن منور و نورانی و همه ما را در خدمت دینت، خدمت قرآنت، خدمت وطن و کشور، خدمت ملت و سرزمین همه ما را کامیاب و موفق بگردان. همیشه عملهای صالح، همیشه نیکی و نکوکاری ها نصیب روزیمان بگردان. و صلی اللهم علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. میمانان را خیر مقدم خوش آمدید میگویم و در روزنامه مجلس شناس میکنم. اگر یگان فکر و ملاحظه‌ای که داشته باشید میتوانید پیشنهاد کنید. روزنامه مجلس عبارت است از موافق حساب علمی معین کردن روزی برگزاری عید سعید قربان در سال جاری و معین نمودن وقت برگزاری نماز و مسئله های جاری. یگان نفر یگان پیشنهاد دارد باید به روزنامه مجلس و آواز ما هم ضرورت ندارد. خب کسی میخواد که به روزنامه مجلس آواز دهد مرحمت میخوام. از شورای علما آواز دهد. مقابل زید یا اینکه بی‌طرف نیستم. سلامت باشید. درباره معین نمودن روز عید سعید قربان شورای علمای مرکز اسلامی جمهوری تاجیکستان قرار کرد. یکم موافق حساب علمی باید به رؤیت هلال عید سعید قربان در قلمرو جمهوری تاجیکستان روز جمعه 6 ایون سال جاری فرا میرسد. دوم
وقتی برگزاری نماز عید قربان، خب من میخواستم در این مسئله هر کس فکرش رو بگوید. موافق نظر پرسی پیشکی از شروع علما ساعت 6 ما با خلاصه آمده بدیم. اگر که علما میگید که ساعت 5:30 میشود که 5:30 قبول میکنیم. چی است؟ خب من یک چیز دیگر همه باشد فعال باشد، نفرایی که میخواهند ساعت 5:30 باشد آواز دهند. نفرایی که میخواهند نماز عید ساعت 5:30 باشد آواز دهند. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 باز که دیگر تمام 9 نفر. خب شما 10 11 باشد. نفرایی که میخوان ساعتی 6 باشد مرحمت آواز دهند. 1 2 3 4 5 6 7 8. خب دیگه اکثریت 6 آواز دادن باشد. یعنی به نظر میگیریم ایسترو باشد 6 باشد. دیگه اکثریت شما 6 تمام باشد. 15 تا کم 6 باشد. 15 تا 5:45 باشد. هر دو طرف راضی شوند. قبول است. قبول است باشد. قبول است. تمام. ما می نویسیم که 5:45. بله 5:45. مسئله نوبتی امام خطیبان وظیفه‌دار کرده شوند که در موعظه‌هایشان توجه مردم را به مسئله رسانیدن کمک مادی به یتیمان و بی‌سرپرستان یا بی‌پرستان، نیازمندان و زیر نظارت قرار دادن کودک‌ها، پیشگیری اسرافکاری‌ها در روز عید و صرفه و سرشتکاری مردم را جلب نمایند. نه فهماندهی کردن در کار کردن در کار تا اینکه مردم بفهمند، یعنی نیک و احوالی زندگی مردم. خب دیگر همه در یک سطح و صفت زندگی ندارد. برای بعضی‌ها مشقت و مشکلی هست که یک دسترخوان راستن یا که یک چند هزار برای یک دسترخوان عادی تشکیل کردن کمش چند هزار در کار می شود. همه این شرایط رو ندارد. اکثریت ندارد همین شرایط رو. برای همین همچنین که پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم میگوید که یسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا. برای مردم سبکی بیارید، مشکلی و دشواری نیارید. شما مجده بدهید، اسلام رو نفرت انگیز نکنید که اسلام یک دینی سختی، مشکلی، مشقتی دیگر. بسیار فعال باشید. بند نوبتی امام خطیبان با کمیسیه آداب که در مسجدها فعالیت می‌نمایند، نوبتداری شبانه روزی را برای تأمین امنیت نمازگزاران در روزهای عید برامونند. ما کمیسیه آداب داریم. تمام مسجدها عبارت از 12 تا 20 نفر همه مسجد هست. اونو فعال باشند، خصوصا 1 روز 2 روز پیش از عید قربان، روز عید، 1 روز بعد عید، یعنی بسیار فعال باشند، دائم شور باشند، نوبتداری داشته باشند. نوبتدارا همیشه گشت و گذار کنند، همیشه ببینند که یگان شکی شبهه یگان نفری. بعضی مسجدها با سنکه ها می‌دارند، سنکه را منع کنند، بیرون بگذارند، نگذارند سنکه به داخلی چیز، یا سنکه است یا پاپکه است یا پاکت است یا سلفان است، هر چی که باشد که وقتی که احتمال هر چیز در داخل اون در آوردن احتمال هست، اون را چیکار کنند؟ بیرون کنند. حتمی ما و شما اهمیت نمیدیم. خیلی مهم است، خیلی مهم است. این مسئله خوب جدی تر باشید. خب مسئله دیگری که حالا باید به سمع شما برسونم، همه امام خطیبا برای مردم رو تشجیع و ترغیب به خیر احسان و کمک کردن با انسان‌های ضرر دیده از آفت طبیعی زمین لرزه در ناحیه‌های رشت و تاجیک‌آباد. یعنی شما تشجیع و ترغیب کنید تا اینکه مردمی که حاضر به خانه و بدر یا خیمه و یا که در بدر هستند، فعلا در خانه‌های خود نیستند، آواره هستند، یعنی تشجیع و ترغیب کنید تا اینکه از گوشت قربانی و اونجا با کمک برسانند. این فرصت خوب است. انسان مسلمان باید که در تمام کار خیر شریک باید باشد. پروردگار میگه استعینوا بالله و تعاونوا علی البر والتقوی. شما کمک کنید، فعال باشید در کارهای خیر
در کارهای نیک، در دستگیری مردمی یعنی ضرر دیده از زمین لرزه، اونایی که اول دیگر خدا نشان ندهد. تصور کنید که بالای هر یک قدمی ما باشد چیکار میکنیم. انسان باید اینو فکر کنه که همون حالتی که اونا هستن، اگر همون حالت رو ما داشته باشیم چیکار میکنیم. برای همین در این مسئله خیلی خواهش میکنم که فعال باشید. الحمدلله هر مسجدی چندین صاحبکارا هستند، انسانای امکانیت دار هستند، انسانایی که قربانی میکنند هستند. یک تشجیع و ترغیب کنید. مردم نیاز به یک پیشنهاد و نیاز به یک راهنمایی دارد. وقتی که انسان هر یک دملا یا امام خطیب اون مسجد وقتی که راهنمایی میکند به کار خیر، مردم خرسند میشن و دل جان انجام میدهند. هم دلالت کنند الدل علی الخیر کفاعلی، هم دلالت کننده اجر و پاداش میگیرد. و همون انسانی صاحب کار هم یعنی به یک انسانی نیازمند ضرورتمند وقتی که کمکش میرسد یا گوشت قربانیش میرسد چقدر خرسند و خشنود و از شما خشنود راضی می شود. و قبل از همه این هم هیچ گپ نیست. پروردگار به دست میارد انسان. فکر میکنم که حالا دیگر همه آواز میدهد، قرار شروع علما هست. خب دیگه وقتی قرار شروع علما هست، عملی کردن اون واجب میگردد بر همه. برای همین در کار خیر، در کار نیک و در کار عبودی یعنی چی باشید، حتمی فعال باشید. چه خواهش میکنم. خب این بود بندهای قرار شورای علما که قبول کرده می شود. همه بنده رو در علایدگی یا که در یک جایگی به آواز مونم از این شورای علما یک جایگی باشد. در یک جایگی باشد. خواهش میکنم همه اونایی که طرفداری قبولی بندهای قرار شورای علما هستند طرفدار آواز دهند مرا. خب مقابل بی‌طرف نیست. خدا خیر برکت زیادتون که موفق و کامیاب باشید. تکرارا باز یک بار دیگر همه شما رو به مناسبت آمد این روزی مبارک، روزی با برکت تبریک و تهنیت میگویم. همزمان همه شما رو تکرارا باز خوش آمدید و خیر مقدم میگویم و تاکید میکنم که در روزهای عید فعال باشید. همیشه باید مسلمان، همیشه باید خادم دین شب و روز باید فعال باشد و خصوصا در روزهای عید، تو اینکه با یک خوشی و با خرسندی و با آرامی و به منفعت مردم و مسلمان و جمعیت مسلمانی مفید و منفعتناک باشد. تاکید میکنم. خب بعضیان شروع علما اگر گفتنی داشته باشید یا میمونان عموما در مجموع امامو غیر اعضای شروع علما کسی اگر گفتنی داشته باشد مرحمت. خب اگر هیچ کس گفتنی نداشته باشد جمع بس میکنیم. سبحانك اللهم و بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك و نتوب الیک. سبحان ربك رب العزة عما يصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رادیو همه مخادمای دین را در خدمت دینت، خدمت قرآنت، خدمت اسلام و مسلمین کامیاب و موفقمون بگردان. رادیو همه ما را در خدمت کشور و وطن عزیزمان کامیاب و موفقمون بگردان. رادیو همه ما را انسان‌های مفید و مسلمان‌های مفید و منفعتناک بگردان. پروردگار همه ما رو به ضرر که به هیچ کسی ضررمون نرسد و به هیچ کسی از ما ضرر نبیند و هیچ کسی به ما ضرر نرساند از این بندگانت قرارمون بده. همیشه کارهای خیر، عملهای صالح نصیب روزیمون بگردان. همه ما و اهل خانواده و فرزندان و آیندگان ما رو از بندگان صالح، از بندگان مصلح، از بندگان نیک و نکوکارت قرارمون بده. پروردگار کشور ما رو همیشه آرام، همیشه آباد، همیشه مسجدهای ما رو پر از نمازگزار، همیشه مفید، منفعتناک و همیشه آرام و آباد نگه بدار. تمام بلا و وبا و فتنه و آفت‌ها رو ببردار. فیض و خیر و برکتت رو همیشگی و دائمی بگردان. پروردگار پیشوای ملت و خصوصا همه حاضرین را در تمام کارهای خیر و عملهای صالح و نیت‌های نیکشان کامیاب و موفق بگردان. عزت و برکت و سعادتی دارین نصیب روزی بگردان. و عید قربان رو پروردگار
روزی مبارک، روزی مبارکت، روزی خرسندی، روزی پاکشوی از گناه و روزی اخوت و برادری و محبت و دوستی در کشور ما و برای امت اسلامی بگردان. و صلی اللهم علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. شما دید خدا خیر برکت زیاد آتون کرد. همیشه فعال باشید.